تیتر اول امشب شروع اولین جلسه رسیدگی به اتهامات حمید نوری در ارتباط با کشتار 67 در سوئد. شاکیان پرونده تقاضای دریافت غرامت کردند. جزئیات جلسه اول تا لحظاتی دیگر از خبرنگارمان در شهر استکهلم و محل دادگاه. وزارت بهداشت ایران میگوید از 1.5 ماه دیگر موارد ابتلا به کرونا و آمار مرگ و میر صعودی خواهد بود. سفر عبدالله رئیس شورای مصالحه ملی افغانستان و زلمای خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان به دوحه قطر همزمان با پیشروی‌های بیوقفه طالبان. و ساعتی پیش لیونل مسی با قراردادی 2 ساله با پاریس سن ژرمن وارد پاریس شد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. دادگاه تاریخی حمید نوری به اتهام مشارکت در اعدام‌های دسته جمعی زندانیان سیاسی در سال 67 از امروز در سوئد شروع شده. دادستان‌ها اتهام‌های او را قتل عمد و نقض فاحش قوانین بین‌المللی اعلام کردند. تصاویری که الان می‌بینید مربوط به امروز در مقابل این دادگاه در استکهلم. و 3 سال بعد از اعدام دسته جمعی زندانیان سیاسی در ایران، این اولین باره که یکی از متهمان این اعدام‌ها در خارج از کشور دستگیر و محاکمه میشه که میتونه رویه‌ای برای دستگیری سایر عاملان قتل هزاران زندانی سیاسی در دهه 60 باشه. در طول برنامه به کمک تیمی از خبرنگاران از محل دادگاه و همینطور نقاط دیگر جهان این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ احمد صمدی از محل این دادگاه در شهر استکهلم سوئد. چه گذشته امروز احمد؟ خب فرداد، امروز واقعا همونطور که تو گفتی روز تاریخی بود به هر لحاظ که بخوایم فکرشو بکنیم، به ویژه اینکه امروز به قدری جمعیت در حول و حوش این دادگاه تجمع کرده بود که حتی خود سوئدی‌ها هم تعجب کردن که چه اتفاقی افتاده. اما اون چیزی که میشه بهش اشاره کرد اینه که خب حدود ساعت 4 بود که دادگاه تموم شد و 4مین دورش در همین روز بود از در واقع اولین دادگاه حمید نوری که خب در طول دادگاه دادستان در حال قرائت کیفرخواست بود. کیفرخواست هم در واقع یک موضوع تاریخی رو مطرح می‌کرد از سال 60 به بعد، یعنی بعد از انقلاب سال 57 و سال 67 اتفاقاتی که در اون سالها میفته و میرسن به اون در واقع عملیاتی که مجاهدین انجام دادن و در حضور میرسیم به موضوع فتوای آیت الله خمینی و دادستان اونجا تاکید میکنه که بعد از این فتوا بود که در واقع اعدام‌های سال 67 شروع شد و حمید نوری هم در واقع از کسانی بودن که در اعدام‌های سال 67 نقش محوری و اساسی داشته و حتی دادستان تاکید میکنه که او جزو هیئت مرگ بوده و این خودش یک نکته جدیدی هستش. با این حال در واقع نکته‌ای که میشه بهش اشاره کرد این هستش که در واقع این دادگاه از این جهت هم تاریخی هستش که داره یکی از مقامات جمهوری اسلامی به خاطر آنچه که در داخل ایران انجام داده در یک کشور خارجی داره محاکمه میشه. ما پیش از این محاکمه مقامات ایرانی داشتیم در خارج از کشور مثل اسدالله اسدی یا دادگاه ترور شاپور بختیار یا حتی دادگاه میکنوس و چند دادگاه دیگه در برلین به خاطر جاسوسی. اما این موضوع فرق میکنه چون حمید نوری اقداماتی که انجام داده به داخل ایران مربوط میشه. با این حال حمید نوری باید تا ماه نوامبر فعلا شنونده باشه و تا اون موقع دادستان‌ها کیفرخواست رو قرائت میکنن و همچنین شاکیان و شاهدان که تعدادشون بیش از 160 نفر هستش قرار هستش که بیان صحبت بکنن. هر کدوم براشون برنامه تعیین شده و حمید نوری از ماه نوامبر که در واقع میشه هفته 15 دادگاه قرار هستش که بیاد در ماه نوامبر 4 بار صحبت خواهد کرد و 2 بار هم در ماه مارس که در واقع ماه اسفند ما میشه در اونجا قرار هستش که حمید نوری 2 جلسه هم اونجا صحبت خواهد کرد و بعد از اون هم در ماه آوریل
89مین جلسه دادگاه تموم میشه و دادگاه قرار هستش که به اتهامات او رسیدگی بکنه و این رو هم بهش اشاره بکنم که به هر حال این شاکیان فردا و پس فردا و در روزهای آینده هم در اینجا حضور خواهند داشت و این دادگاه در واقع با برنامه‌ای که تعیین کرده به برنامه خودش رو سر وقت هر روز ساعت حدود 9 آغاز خواهد کرد و ساعت 4 بعد از ظهر هم به پایان خواهد رسید. ممنونم از تو احمد صمدی از محل دادگاه نوری با ما. همونطور که پیشتر هم گفتیم دادگاه حمید نوری از امروز بعد از نزدیک به 21 ماه تحقیق و بررسی قضایی آغاز شده. امروز اولین جلسه رسمی این دادگاه بود که آقای حمید نوری در اون متهم به مشارکت در کشتار زندانیان سیاسی در تابستان سال 67 این دادگاه در سوئد برگزار شد. دادستان او رو به نقض فاحش قوانین بین‌الملل و حقوق بشر و همینطور قتل عمد متهم کرده. حمید نوری در سال 67 با اسم مستعار حمید عباسی دادیار زندان گوهردشت در کرج بود، جایی که مثل بسیاری دیگر از زندان‌های جمهوری اسلامی اعدام‌های گسترده زندانیان سیاسی جریان داشت. این اعدام‌ها بر اساس فتوای آیت الله خمینی انجام می‌شد که گفته بود همه زندانیان سیاسی که همچنان سر موضع موندن و مخالف جمهوری اسلامی هستند باید هر چه سریعتر اعدام بشن. در جریان این کشتارها که مخالفان جمهوری اسلامی از اون به عنوان قتل عام یاد می‌کنند، در فاصله مرداد تا شهریور 67 هزاران زندانی اعدام شدند. هیئتی متشکل از نمایندگان وزارت اطلاعات، قوه قضاییه و دادستانی و همینطور مسئولان زندانها از زندانیان سیاسی فقط چند سوال می‌پرسیدند. در صورتی که زندانی به سوال جواب منفی میداد و به اصطلاح سر موضع مونده بود، در فهرست اعدام قرار می‌گرفت و تقریباً بلافاصله اعدام می‌شد. اعضای کمیته اعدام یا به اصطلاح هیئت مرگ در تهران اینها بودند که می‌بینید: ابراهیم رئیسی که حالا شده رئیس جمهوری ایران، حسین علی نیری که الان رئیس دیوان عالی شده، مصطفی پور محمدی که الان رئیس مرکز اسناد انقلاب اسلامی و مرتضی اشراقی که گویا حالا به وکالت اشتغال داره. در زمان اجرای اعدام‌ها میرحسین موسوی نخست وزیر بود و علی خامنه‌ای رئیس جمهوری. منتظری هم که اون موقع قائم مقام رهبری بود اعتراض کرد و گفت این کشتارها بزرگترین جنایت در تاریخ جمهوری اسلامی و البته چند ماه بعد هم برکنار شد. اکثر کسانی که اعدام شده بودند محاکمه شده بودند و حکم حبس گرفته بودند و در بعضی موارد حتی دوره محکومیتشون رو هم تموم کرده بودند، اما هنوز در زندان باقی بودند. اجساد قربانیان رو در گورهای دست جمعی در نقاط مختلف از جمله خاوران در نزدیک تهران دفن کردند و محل دفنشون رو هیچ وقت به خانواده‌ها اطلاع ندادند. بازماندگان اعدام‌ها و خانواده‌های قربانیان در 33 سال گذشته بارها سعی کردند کسانی رو که درون اعدام‌ها دست داشتند تحت تعقیب قضایی قرار بدن، ولی موفقیتی به دست نیاوردند تا اینکه یکی از بازماندگان با همکاری چند نفر از وکلا تونست حکم بازداشت نوری رو در سوئد بگیره و این متهم در 18 آبان سال 1398 در فرودگاه استکهلم بازداشت شد. دادستانی و قاضی دادگاه دلایل و مستندات قضایی برای تمدید بازداشت و سرانجام تفهیم اتهام و برگزاری دادگاه جنایی برای اون رو معتبر تشخیص دادن و بالاخره امروز هم اولین جلسه دادگاه برگزار شد. لادن بازرگان، فعال سیاسی و خواهر بیژن بازرگان، از اعدامی‌های سال 67 از استکهلم سوئد با ماست. خانم بازرگان، روزی تاریخی هست بدون شک برای کسانی مثل شما که عزیزانشون رو در اون اعدام‌های سال‌های 60 از دست دادن. بله دقیقاً. سلام درود می‌فرستم به شما و به بینندگانتون و خوشحالم که فرصتی شد که بتونم به سوئد بیام و در این دادگاه شرکت کنم. چه حسی داشتید امروز؟ حس خوشحالی، حس پرواز. من که شکلات برده بودم جلوی دادگاه شکلات پخش می‌کردم که دهنمون رو شیرین کنیم از این پیروزی که باید به کاممون بنشینه. در خود دادگاه هم حضور داشتید شما؟ بله، من در دادگاه حضور داشتم چون خواهرم لاله جزو شاکیان پرونده است. به خاطر کشته شدن برادرم لاله در سوئد زندگی می‌کنه و همه دادگاه رو به فارسی شنیدم و دنبال کردم. چه توضیحاتی قرار هستش که اعضای خانواده شما بدن در مورد این موضوع؟ برای اینکه وقتی که این کشتارها انجام شد، خب رژیم جمهوری اسلامی میگفت که این کار انجام نداده دیگه، این کار میکرد، در خفا اینها رو کشتن و اجساد رو به ما ندادن. و آقای محمد جعفر محلاتی نماینده ایران در سازمان ملل این کشتارها رو انکار میکرد، با اینکه خانواده‌ها با خون دل و با مشکلات بسیار فراوان این اسامی رو به خارج از کشور فرستاده بودن و نماینده ویژه سازمان ملل به ایشون میگفت که این جنایت‌ها داره انجام میشه و این آقا میگفت که نه، ما این کارها رو داریم انجام نمیدیم. و اسم برادر من در صفحه 79 گزارش 30 سالگرد کشتار زندانیان سیاسی در سال 67 که همون موقع وقتی که از تیم ایران از آقای محلاتی پرسیدن که این آدم رو اعدام کردی،
اینا جواب داده بودن که نه، این فرار کرده خارج از کشوره، در حالی که 6 شهریور 67 بیژن رو اعدام کرده بودن. در سال 68 به جامعه بین‌المللی دروغ گفتن و گفتن که بیژن فرار کرده در خارجه. خانم بازرگان، بازداشت آقای نوری بدون شک دستاورد بزرگی برای خانواده‌های مثل خانواده شما هست، اما او تنها عامل این اعدام‌ها و کشتارها در دهه 60 نبود. چقدر امیدوار هستید که این مقدمه‌ای بشه برای بازداشت‌های بیشتر و محاکمات بیشتر؟ من خیلی امیدوارم، برای اینکه این دادگاه به جامعه ایران نشون خواهد داد که شما در جنایت نمیتونید شریک باشید و فکر بکنید که ما به دنبال شما نخواهیم اومد. درسته که 33 سال گذشته، اما من مأمور بودم و معذور جواب نیست. این که من نمیدونستم و خبر نداشتم جواب نیست. شما به هر گونه‌ای در هر شرایطی در این جنایت‌ها سهیم بودید، سهیم هستید. کما که الان کسانی که در آبان 98 عزیزان ما در خیابان رو به گلوله بستن و یا الان در خوزستان در 2 هفته گذشته به مردم شلیک کردن و یا الان در زندان‌ها دارن اذیت و آزار میکنن زندانی‌ها رو، اونها هم باید پاسخگو باشن و باید عاقبت آقای نوری رو ببینن و درس عبرت بگیرن. سپاسگزارم از شما. لادن بازرگان، فعال سیاسی و خواهر بیژن بازرگان از اعدامی‌های سال 67 از استکهلم سوئد با ما. موضوع را از جنبه‌های حقوقی هم بررسی کنیم. سعید محمودی، استاد حقوق بین‌الملل در دانشگاه استکهلم از همین شهر با ما. آقای محمودی، پیش از همه می‌خوام ازتون بپرسم بر چه مبنای حقوقی سوئد موفق شده ادعای محدوده قضایی بکنه برای جرایمی که نه در خاکش اتفاق افتاده و نه شهروندانش مستقیما درگیرش بودن؟ بر اساس یک اصل حقوق بین الملل، اصل صلاحیت جهان شمول، که معنیش این است که از دیدگاه حقوق بین الملل همه کشورهای دنیا صلاحیت رسیدگی جزایی در مورد پاره‌ای از جرایم بسیار جدی رو دارند، صرف نظر از اینکه این جرایم در چه کشوری اتفاق بیفته و توسط چه کسی. این یه امکانی است که حقوق بین‌الملل به همه کشورها داده، ولی برای اینکه از این امکان بشه استفاده کرد، در واقع 2 تا شرط باید رعایت بشه. شرط اول این است که یک کشور مثل سوئد این امکان رو، این صلاحیت رو داخل حقوق جزای داخلی خودش بکنه، یعنی پیشبینی لازم رو در حقوق جزای خودش بکنه که دادستان بتونه بر اساس اون قانون اقدام بکنه، برای اینکه دادستان نمیتونه بر اساس حقوق بین‌الملل یه نفر رو به دادگاه بکشه در سوئد. شرط دومش هم این است که اون شخصی که مظنون به ارتکاب یکی از این جرایم مهم بین‌المللی است، شخصا در داخل خاک اون کشوری که میخواد اعمال صلاحیت بکنه حضور داشته باشه. یعنی نمیشه به صورت غیابی شخصی رو محاکمه کرد در یک کشوری. و هر دوی این شروط در مورد حمید نوری الان در واقع عملی بوده و اجرا شده. آقای محمودی، کسان دیگری هم هستن که در این اعدام‌های سال 67 اسمشون برده شده، از جمله خود آقای رئیسی که الان رئیس جمهور ایران هم شده، اما خب خیلی هستن که میگن او از مسئولیت سیاسی و در سفرهای بین‌المللی دیپلماتیک برخوردار هست. اما موقعی که در دادگاه‌های بین‌المللی مثلا پرونده عمر البشیر رو نگاه می‌کنیم، می‌بینیم که بوده مواردی که مسئولیت سیاسی رهبران جهان رو نقض کردن. آیا در مورد این پرونده خاص هم میشه تصور کرد که اصلا همچین راهکاری وجود داشته باشه برای لغو مسئولیت سیاسی مقامات جمهوری اسلامی؟ مسئولیت سیاسی خاص یک تعداد افراد مشخصه. هر کسی که مأمور یک کشور مسئولیت سیاسی نداره. حمید نوری اگر حتی الان هم در واقع در استخدام دولت ایران باشه، مسئولیتی خارج از ایران نداره. فقط رئیس کشور، رئیس جمهور کشور، وزیر خارجه کشور، نخست وزیر کشور، اینا هستن که مسئولیت دارن. ولی این اصل مسئولیت علت هم البته داره، برای اینکه تمام کشورها حقوقشون با هم مساوی است از نظر تساوی حقوق در حقوق بین الملل. هیچ کشوری مهمتر از کشور دیگه ای نیست، بنابراین مسئولیت بی‌معنیه. ولی در مورد دادگاه‌های بین المللی این اصل رعایت نمیشه. یعنی دادگاه‌های بین المللی تمامشون در اساسنامه‌شون نوشته شده است که مسئولیت سیاسی رو نمیپذیرن و حتی یک رئیس جمهوری که در حال خدمته اگر یکی از اون جرایم مهم بین‌المللی مرتکب بشه، میشه در این دادگاه‌ها اونها رو تعقیبشون کرد. بنابراین در مورد مثلا آقای رئیسی که الان رئیس جمهوره، تا زمانی که رئیس جمهور از این مسئولیت برخورداره، مگر اینکه بعد از خروج از در واقع مسئولیتی الان داره بخوان تعقیبش کنن.
ممنونم از شما. سعید محمودی، استاد حقوق بین‌الملل در دانشگاه استکهلم از همین شهر با ما. کرونا همچنان در ایران قربانی میگیره. بر اساس آمار وزارت بهداشت در شبانه روز گذشته 508 مبتلا به ویروس کرونا جانشون را از دست دادن. ایرج حریرچی، معاون وزارت بهداشت، میگه که آمار واقعی 2 برابر رقمیه که روزانه اعلام میشه. حریرچی همینطور گفته تا 1.5 ماه آینده تعداد موارد ابتلا و مرگ و میر کرونا در کشور افزایش پیدا میکنه. رئیس سازمان نظام پرستاری ایران هم گفته با توجه به وضعیت کرونا کمبود نیروی کار بیشتر از گذشته حس میشه و گفته برای هر تخت بیمارستانی در شبانه روز به 2.5 پرستار نیازه. اینترن به دانشجویانی گفته میشه که حدود 18 ماه پایانی تحصیلش رو باید در بیمارستان کارورزی کنه، اما وقتی درسش تموم شد دوره عملی و تکمیلی رو در بیمارستان میگذرونه که در طول این مدت بهش رزیدنت میگن. اینترن ها و رزیدنت ها هر دوشون در حال گذروندن دوره های آموزشی عملی ان، اما وظایف متفاوتی دارن. مثلا اینترن ها کارهایی مثل ویزیت سرپایی بیماران و اقدامات اولیه برای تشخیص بیماری رو انجام میدن و رزیدنت ها کارهایی مثل تنظیم شرح حال برای بیماران بستری شده و نظارت بر اینترن ها و رزیدنت ها بخش وسیعی از کادر درمانی بیمارستان های دولتی رو تشکیل میدن. گفته میشه چیزی حدود 85% از خدمات درمانی رو اونها ارائه میدن. بنا به ماده 57 آیین‌نامه قانون کار، افراد نباید بیش از 176 ساعت در 4 هفته متوالی کار کنند، در حالی که تعداد شیفت‌های اینترن‌ها و رزیدنت‌ها در ماه باعث میشه ساعت کاری اونها خیلی وقتا به بیش از این ساعت برسه. با این حال رزیدنت‌ها جز نیروی کار به حساب نمیان و مشمول قانون کار نمیشن. حتی بر اساس تعهدی که وزارت بهداشت ازشون میگیره، اگر انصراف از دوره رزیدنتی بدن باید 2 تا 3 برابر غرامت پرداخت کنن. اینها که می‌بینید موارد اصلی اعتراض رزیدنت هاست. وضعیت رزیدنت ها در ماه‌های اخیر به حدی وخیم شده بود که بعضی رسانه‌ها از خودکشی تعدادی از اونها خبر دادن. البته خودکشی تنها پیامد سختی کار کادر درمان نیست. بر اساس برخی گزارش‌ها استعمال مواد مخدر برای افزایش توان و کارایی در طول شیفت‌های کاری، افسردگی و طلاق هم از عوارض این وضعیت بوده. مهاجرت هم یکی دیگه از پیامدهای کمبود نیرو و این شرایط سخت برای کادر درمانی به خصوص در دوره کرونا بوده. پیشتر دبیرکل خانه پرستار ایران از افزایش 300% مهاجرت پیراپزشکان و پرستاران خبر داده بود. کمبود نیرو مسئله‌ای که فشار کاری رو هم برای پیراپزشکان و هم برای رزیدنت ها تشدید کرده و وضعیت طاقت فرسایی رو براشون به وجود آورده. دکتر مازیار اشرفیان بناب، معاون دانشکده پزشکی دانشگاه ساندرلند از همین شهر با ماست. آقای اشرفیان بناب، این وضعیت بحران کرونا از یک سو، این افزایشی که الان دارن حرف از این میزنن که در 1.5 ماه آینده هم تعداد موارد ابتلا هم تعداد مرگ و میر افزایش پیدا میکنه، از سوی دیگر و الان این کمبود کادر درمانی که در خیلی هم از موارد گزارش شده دست به خودکشی حتی میزنن، یک نگرانی جدی رو برای کادر پزشکی ایران به نظر میاد که به وجود آورده. بله، سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترم برنامه. بله، وقتی ما در کشوری زندگی میکنیم که در اون سالی 30,000 طلبه وارد حوزه‌های علمیه در ایران میشن و چندین هزار حوزه علمیه که خارج از ایران دولت جمهوری اسلامی ایران هزینه هاشون رو میده، طلبه های خارجی وارد میشن تا دروس حوزوی بخونن و الان به ازای هر 200 ایرانی یک طلبه داریم، یک روحانی داریم، ولی به ازای هر ایرانی به هر 1000 ایرانی یک پزشک یا یک پرستار نداریم. انتظار داشتن چنین مشکلاتی دور از باور نیست. مشکل در واقع در سیستمی است که سالهای سال 4 دهه در واقع کوتاهی کرده در تربیت پزشکان، پرستاران، نیروهای پیراپزشکی، پرستاران اتاق عمل و تمام کادر پزشکی که به هر حال باید یه جامعه بزرگ، یه جامعه 85 میلیونی به نام ایران داشته باشه تا بتونن در این شرایط خطرناک از مردم و از سلامت مردم مراقبت کنن. این کاملا قابل انتظار بوده و متاسفانه این مشکلی است که در 4 دهه گذشته در ایران ما به هر حال به وجود اومده و الان داریم آثارش رو می‌بینیم و متاسفانه الان خیلی دیره که بخوایم کاری براش بکنیم یا بخوایم راه علاجی براش پیدا کنیم. ممنونم از شما دکتر مازیار اشرفیان بناب، معاون دانشکده پزشکی دانشگاه ساندرلند.
بالاخره بعد از هفته‌ها جنجال و اعتراضهای گسترده، ارائه گواهی سلامت در فرانسه برای قطار و رستوران الزامی و اجرایی شده. همینطور که در تصاویر می‌بینید، پلیس محله به محله و کوچه به کوچه میاد سراغتون و ازتون گواهی سلامت میخواد که یا میتونه گواهی دریافت واکسن باشه یا تست منفی کرونا یا مدرکی که نشون بده تازگی از کرونا بهبود پیدا کردید. این سیاست در مورد گردشگرانی که برای دیدن فرانسه به این کشور سفر میکنن هم هست. به غیر از فرانسه، ایتالیا هم ارائه چنین کارتی رو برای ورود به رستوران‌ها، میخانه‌ها و همینطور بعضی از اماکن هنری و تفریحی الزامی کرده. نخستین جلسه دادگاه حمید نوری دادیار زندان گوهردشت در دهه 60 به اتهام مشارکت در اعدام چندین هزار زندانی سیاسی در تابستان 67 قتل و انجام جنایت آشکار و نقض حقوق بین‌الملل در استکهلم سوئد برگزار شد. همزمان با پیشروی‌های طالبان، عبدالله رئیس شورای مصالحه ملی افغانستان و زلمای خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان برای رایزنی به دوحه قطر سفر کردند. ناسا محیطی شبیه سازی شده طراحی کرده تا ساکنانش بتونن تجربه‌ای شبیه به زندگی روی سطح مریخ رو تجربه کنن. قرار 4 نفر برای 1 سال در این محیط زندگی کنن. لیونل مسی اسطوره آرژانتینی با قراردادی 2 ساله به پاریس سن ژرمن پیوسته. مسی ساعتی پیش در جمع طرفدارانش وارد پاریس شد. تا لحظات دیگه خبرنگار ما رضا محدث هم از مقابل استادیوم پارک د پرنس پاریس با ما خواهد بود. در خبری از افغانستان گفته شده طالبان در تازه‌ترین پیشروی‌هاش کنترل ولایت فراه رو هم از دست نیروهای دولتی خارج کرده. در تصاویری هم که به زودی می‌بینید، حجم زیادی از سلاح‌ها در یکی از پایگاه‌های پلیس به دست نیروهای طالبان افتاده. همونطور که در این ویدیو هم دیدید، حجم زیادی از سلاح‌ها در یکی از پایگاه‌های پلیس به دست نیروهای طالبان افتاده. این وضعیت افغانستان در زمان حضور نیروهای آمریکایی و کم و بیش همزمان با آغاز گفتگوهای صلح افغانستان حدود 2 سال و نیم پیشه. طالبان اون موقع فقط 55 شهر افغانستان رو در کنترل داشتن، جایی که با رنگ قرمز مشخصه. جو بایدن اواخر فروردین امسال اعلام کرد که زمان برای پایان دادن به طولانی ترین جنگ آمریکا و بازگشت سربازان این کشور فرا رسیده. نقشه سمت چپ حضور طالبان در افغانستان همزمان با سخنرانی بایدن و نقشه سمت راستی حدود 4 ماه بعد از این سخنرانی. بخش‌های قرمز همونطور که گفتم در دست طالبانه، بخش‌های خاکستری در دست دولت افغانستان و مناطقی که نارنجی حالا یا گلبهی هر جور که بخواید این رنگو توصیف بکنید می‌بینید مناطق مورد مناقشه است. این هم نقشه 48 ساعت گذشته است که گسترده‌تر شدن حضور طالبان رو در افغانستان نشون میده. تا 48 ساعت گذشته کنترل فقط 66 شهر در اختیار دولت افغانستان بوده و درگیری‌ها در 112 شهر دیگه همچنان در جریانه. در این نقشه هم شاهد حضور نیروهای طالبان پشت دروازه‌های چندین ولایت هستید، از جمله ولایت بدخشان و بلخ در شمال افغانستان که الان در حال درگیری با نیروهای دولتی هستند. طالبان در حال حاضر داره به این چند ولایت حمله میکنه تا اونها را از کنترل نیروهای دولتی افغانستان خارج کنه. مثلا ولایت فراه در شمال ولایت نیمروز، در شمال ولایت نیمروز در غرب افغانستان تا همین چند ساعت پیش نارنجی بودن و نهایتا طالبان اون را از کنترل نیروهای دولتی افغانستان خارج کردند. همکارانم تاج الدین سروش اینجا در استودیو با ماست و جواد همدانی هم از اسلام آباد پاکستان به ما خواهد پیوست. اول از همه با تاج الدین شروع بکنم و تازه ترین وضعیت در افغانستان. خب فرداد، آنطوری که خودت در نقشه نشان میدادی، نقشه افغانستان هر لحظه یعنی بسیار به سرعت دارد تغییر میخوره، اما این تغییر خوردن به معنای نیست که پایان عمر دولت افغانستان باشه و آغاز دولت طالبان. تغییرات آمده درست است، ولی بعضی جایا ما داریم که مثلا ولایت نیمروز و فراه دو ولایت همجوار در غرب افغانستان و هم مرز با ایران بدون یک درگیری به طالبان واگذار شده و هیچ نوع درگیری در اونجا صورت نگرفته.
در شمال افغانستان وقتی سریپول می‌بینیم بدون درگیری با طالبان واگذار شده. قندوز یک درگیری چند ساعته صورت گرفت ولی بالاخره مجبور شدن به طالبان واگذار بکنند. تخار همچنین وقتی می‌بینیم در محاصره چندین روزه بود و مجبور شدن که به طالبان واگذار شود. و امروز مثلا در 24 ساعت گذشته و همین الان که ما دارم حرف میزنم در بغلان جنگ شدید است. طالبان در دروازه‌های شهر رسیدن و دروازه شهر پل خمری جنگ شدت جریان داره، تلفات در دو طرف داره. معلوماتی که آخرین معلوماتی که به دست ما رسیده ای است که طالبان هم تلفات داره و نیروهای امنیتی افغانستان هم. یعنی همچین تصویری به نظر میاد که بجز کابل هیچ جای دیگری در افغانستان کم و بیش مسئول نیست. بجز کابل، پنجشیر و یک جای محدود دیگه مثل بامیان امن است، ولی جاهای دیگه درگیری وجود داره. طالبان به صورت گسترده حضور دارند و دولت هم حضور داره، هر دو طرف حضور داره. اما آنچه که در این اواخر آمده ارزیابی ها ای است که وقتی نیروهای آمریکایی از افغانستان بیرون شدن دولت در یک حالت غیر مترقبه قرار گرفت و این حالت غیر مترقبه سبب شد که طالبان پیشروی بکنن و نفوذ بکنن و ولایت های زیادی را بگیرن و آنطوری که حالا میبینیم. خب همزمان با این آقای عبدالله به دوحه رفته و قطر رفته و این گفتگوهایی که به باور بسیاری هیچ نوع پیامدی نخواهد داشت و هیچ نوع دستاوردی نخواهد داشت به دلیل از اینکه مردم میگن که گفتگوهای صلح افغانستان مرده. چرا که این دوحه الان گفتیم میدونم که زلمای خلیلزاده از سمت آمریکایی رفته ولی از سمت طالبان هم آیا کسی حضور داره میدونیم؟ از سمت طالبان هیئتی که در دوحه قرار دارن اونا هستن، حضور دارن اونجا. دیدارهای صورت گرفته امروز میان هیئت افغانستان و طالبان، اما چیزی ما نمیدونیم از جزئیات دیدار، ولی پیش بینی ها هم همی است که نتیجه قابل ملاحظه‌ای نخواهد داشت. اشاره کردم جواد همدانی خبرنگار دیگر ما هم از اسلام آباد تا پاکستان با ماست. جواد میدونم انتقادهای زیادی هم به نقش پاکستان بوده در روزهای گذشته. یک هشتگی هم هست در شبکه‌های اجتماعی به خصوص بین افغان‌ها داغ شده با عنوان ترجمه فارسی چیزی شبیه به این که پاکستان رو تحریم بکنید. بله همینطور هم اشاره کردید. اگه بخوایم از آخرین تحولات صحبت کنیم، جان کربی سخنگوی وزارت در واقع دفاع آمریکا همین دیروز یک حرف مشابه این رو زده که خودت بهش اشاره کردی و گفته که پناهگاه‌های طالبان که در داخل خاک پاکستان هست، این پناهگاه‌ها در واقع باعث شده که افغانستان ناامن بشه یا بی‌ثباتی در افغانستان به وجود بیاد. حرفی هرگز حرف جدیدی نیست، بیشتر هم حرف مشابه این زده شده. کریس الکساندر یکی از دیپلمات‌های سابق در واقع کانادا در افغانستان هم اخیراً در توییتر خود یک عکسی رو منتشر کرده که نشون میده که تعدادی از طالبان در قسمت مرزی پاکستان نزدیک افغانستان اونجا حضور دارن و منتظرن که وارد در واقع خاک افغانستان بشن. اما در اسلام آباد مقامات به هیچ وجه حاضر نیستن که این اتهامات رو بپذیرن و آنها فکر میکنن که منشأ اصلی این بی‌ثباتی و ناامنی در داخل افغانستان هست و این در واقع عدم توان نیروهای امنیتی افغانستان است که این ولسوالی‌ها و ولایت‌های افغانستان یکی پس از دیگری به دست طالبان داره سقوط میکنه. موید یوسف در واقع یکی از مشاور امنیت ملی پاکستان دیروز با تعدادی از خبرنگاران خارجی صحبت میکرد و گفت که آمریکا $1 تریلیون را هزینه کرده در افغانستان برای اینکه آموزش بده به نیروهای افغانستان و همچنین آنها رو مجهز بکنه، اما این نیروهای افغان الان بدون کوچکترین مقاومت در مقابل طالبان دارن تسلیم میشن. پاکستانی هم معتقد هستند که موضوع اصلی و مشکل اصلی در داخل خاک افغانستان است، در سیستم قدرت افغانستان است یا در بافت فرهنگی افغانستان. البته آنچه که پاکستان رو بیشتر نگران کرده در این روزها این است که اگر ناامنی در افغانستان افزایش پیدا کنه، این ترس وجود دارد که یک سیلی از مهاجران و پناهجویان یک بار دیگر سرازیر بشود به طرف پاکستان بیاید. پاکستانی که قبلا هم حدود 3 میلیون پناهجوی افغانستان رو در داخل خاک خود دارد، نمیتواند در واقع این بار سنگینی را تحمل بکند. تا چه کم و بیش با هر مقام و سیاستمدار افغان که صحبت میکنی همیشه این اسم پاکستان و ایران هم مطرح است در این تنش‌های اخیر.
فردا تو روایتی را که جواد از پاکستان دادید روایت پاکستان است، ولی افغان ها باور داره که بدون حمایت پاکستان و یا ایران هرگز طالبان نمیتونن که حتی یک شهرستان رو بگیرن، چه برسه به شهرهای بزرگ چه برسه به ولایت ها. دلیل زیادی هم برش دارن. دلیلشان این است که مثلا رهبرای پاکستان همین الان در خود پاکستان هستن، مثلا شورای کویته داریم، ما شورای پشاور داریم، اینا نام‌هایی هستند که متعلق به پاکستان است. ما مثلا در ایران شورای مشهد داریم. اینا چیزهایی هستند که تو پنهان نمیشه و هیچ شک و تردیدی هم وجود نداره که پاکستان در عقب طالبان است و طالبان حمایت میکنن. رهبرای پاکستان قبلا بارها اعتراف کردند که ما حمایت میکنیم، چرا که عمق استراتژیک پاکستان همین میپذیره که باید از طالبان حمایت بکنه. اما این طرف درست است که دولت افغانستان ضعیف است، توانمندی کم داره و امکانات کمتر داره، در مقابل طالبان ضعیفتر عمل میکنه. اما این طور است که جهان حالا یک مقدار در تقابل طالبان و دولت افغانستان یک مقدار حالا خود عقب کشیده و میبینن که دولت افغانستان و طالبان چی میکنه و سرنوشت آخر از یا بالاخره در افغانستان چی میشه. ممنونم از تو تاج الدین سروش، همکارم اینجا در استودیو، و جواد همدانی خبرنگارمون از اسلام آباد پاکستان با ما. خب از افغانستان بریم به اسرائیل. رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA به اسرائیل سفر کرده و در نخستین دیدارش از اسرائیل از زمان ریاست بر CIA با داوید بارنئا رئیس موساد و ماجد فرج رئیس سازمان اطلاعات فلسطینی دیدار میکنه. گفته شده ایران موضوع اصلی گفتگوها خواهد بود. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد دیدار و مذاکرات اونها؟ بله خب جزئیات زیادی حداقل به صورت رسمی منتشر نشده. رئیس CIA ویلیام برنز حدوداً 3-4 ساعت پیش وارد اسرائیل شد. فردا قرار هست هم با رئیس موساد دیدار بکنه و هم با نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل. گفته شده که بعداً هم به رام الله خواهد رفت و در اونجا هم با در واقع رئیس دستگاه اطلاعاتی تشکیلات خودگردان و هم با محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان دیدار خواهد کرد. رسانه‌های اسرائیلی گفتن که موضوع اصلی این مذاکرات ایران خواهد بود. باید گفت که این در واقع این سفر تنها چند روز پس از اون انجام میشه که رسانه‌های اسرائیلی و آمریکایی گفتن که ایالات متحده الان داره این موضوع رو بررسی میکنه که اگر مذاکرات اتمی با جمهوری اسلامی در هفته‌های آینده به هیچ نتیجه‌ای نرسه، گام‌های متفاوتی برداره. از جمله بلومبرگ که نوشته اگر این مذاکرات به نتیجه نرسه ایالات متحده شاید پیشنهاد بکنه به ایران که آمریکا بیاد کمی از به مقدار خیلی کمی از تحریم ها رو کم بکنه و از اون طرف ایران هم غنیسازی اورانیوم رو متوقف کنه. این در حالیه که بنی گنتس وزیر دفاع اسرائیل همین چند روز پیش در واقع گفت که ایران الان فقط 10 هفته با رسیدن به اون مقدار اورانیوم غنی شده‌ای که برای ساخت یک بمب اتمی لازم هست فاصله داره. از اون طرف در حالی که رئیس CIA امروز به اسرائیل اومده، مشاور امنیت ملی اسرائیل میل بن شبات و کسی که قرار است 5 روز دیگه جایگزین اون بشه هم به مسکو رفتن. در اونجا با مشاور امنیت ملی روسیه امروز دیدار کردن و در چارچوب همین در واقع همزمان با تمام این دیدارهایی که داره انجام میشه، ساعاتی پیش هم گزارشی از سوریه اومد مبنی بر اینکه یک نفتکش در بندر لاذقیه دچار آتش سوزی و احتمالاً انفجار شده. ما دقیقاً هنوز به گزارش‌هایی که از اونجا میرسه ضد و نقیض هست که این نفتکش چه بوده. گفته شده که احتمالاً حامل نفت ایران بوده، اگرچه متعلق به ایران نبوده. دولت سوریه میگه که در واقع یک حادثه کاری بوده، اما برخی از مخالفان سوریه میگن که دولت سوریه میگن که یک انفجار عمدی بوده احتمالاً. ممنونم از تو اشکان صفایی خبرنگار ما در اورشلیم اسرائیل. ناسا قرار 4 نفر رو استخدام کنه. این 4 نفر به مدت 1 سال برای زندگی در محیطی که مثل سیاره مریخ شبیه سازی شده استخدام میشن. این افراد در این محیط شبیه سازی شده تمرین راهپیمایی فضایی و مأموریت‌های اکتشافی انجام میدن و تو این 1 سال محدودیت‌هایی در تماس با دنیای بیرون و دسترسی به مواد غذایی و بقیه منابع مورد نیاز زندگی روزمره رو تجربه میکنن. پوریا ناظمی روزنامه‌نگار علمی از اتاوای کانادا با ماست. آقای ناظمی، چه هست دلیل این کار آزمایشی که دارن میکنن؟ آیا اینها کسانی هستن که قراره در نهایت به مریخ اعزام بشن؟
نه الزاماً. همونطوری که میدونید و زمانی که ما از سفر انسان به مریخ صحبت میکنیم دو تا بخش مهم داره. یک بخش فنی و تکنولوژی، ابزاری هست که ما رو از زمین به مدار یا سطح مریخ برسونه. این بخش اصلی تمرکز در واقع سازنده های پیشران هست. اما مؤلفه خیلی بزرگتر ماجرا بعد از اون شروع میشه. ما میدونیم که مأموریت مریخ مأموریت کوتاه مدتی نیست، احتمالاً بین 1 تا 2 سال طول میکشه و شرایط فضانوردانی که عازم این سفر میشن فارغ از بخش فنی و چالش‌های در واقع پرتاب مسئله مهمیه. همه ما تو 1.5 سال گذشته یک سایه کمرنگ و در واقع یک تجربه خیلی کمرنگ از فرایند قرنطینه رو داشتیم و دیدیم که همین مسئله کوچیک چه فشار روانی رو بر ما وارد کنه. حالا تصور کنید که 4 نفر 5 نفر قراره که 2 سال در یک محیط خیلی محدود باشن با فشارها و خطرات زیاد و در این حال اونها نمیتونن با زمین یا دیگران به طور مستقیم که من و شما الان صحبت می‌کنیم صحبت کنن، به خاطر فاصله در واقع تأخیر وجود داره. حالا برای اینکه ما این ویژگی‌ها رو بدونیم و از سوی دیگه فناوری‌هایی که اینها باید در اون زیستگاه خودشون داشته باشن، باید بتونن که به طور کامل همه چیزو بازیافت بکنن و اصطلاحاً در واقع کاملا فقط وابسته به خودشون باشن، ما اینها رو روی زمین باید آزمایش کنیم. این آزمایش دفعه اول نیست که اتفاق افتاده، چند مورد قبلا داشتیم. نتایجش به خصوص رو بخش مؤلفه روانشناسی ماجرا بررسی شده، اما با توجه به جدی شدن مسئله سفر انسان به مریخ، این تمرینات زمینی یا این پیش فضانوردان در واقع داده‌های لازم رو به ما میدن که ما بدونیم که چطور میتونیم که در مریخ دووم بیاریم. ممنونم از شما پوریا ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا پایتخت کانادا با ما. تصاویر زنده داریم از نشست مجازی وکلای فرماندار نیویورک در مورد اتهامات جنسی علیه او. خود آقای اندرو کومو الان داره صحبت میکنه. احتمالاً در جریان هستید که فرماندار نیویورک توسط دست کم 11 زن متهم شده که آزار جنسی داده اونها رو. فرماندار نیویورک همچنان این اتهام‌ها رو رد میکنه. فشارها بر او برای استعفا رو به افزایش هست. حتی کاخ سفید هم از او خواسته که از این سمت استعفا بده. دیروز هم یکی از کسانی که مدعی هست آزار جنسی دیده از فرماندار نیویورک در برنامه دیس مورنینگ CBS برای اولین بار خودش رو نشون داد و گفت که فرماندار نیویورک در زمانی که او برای کار به ویلای او رفته بود، به ویلای فرماندار نیویورک رفته بود، به صورت غیر لازم با او تماس برقرار کرده، به او دست زده و تماس جنسی برقرار کرده. فرماندار نیویورک در کنفرانس مطبوعاتی که الان داره بیشتر این ادعاها رو رد کرده، ولی همچنان معتقده که اتهامات علیه او سیاسی هست، هرچند که غیر مستقیم از بعضی از کسانی که علیه او ادعاهای مطرح کردن عذرخواهی کرده، اما گفته قصد نداره فعلا استعفا بکنه. این در حالی هستش که فشارها هم از بیرون حزب دموکرات هم از داخل حزب دموکرات بر اندرو کومو فرماندار نیویورک در حال افزایش است. همونطور که بهتون گفتم جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم پیش از شروع تحقیقات در مورد اتهامات جنسی علیه او گفته بود که او باید استعفا بده و الان هم که تحقیقات به نتیجه رسیده از او خواسته که از سمت فرمانداری نیویورک استعفا بده. بعد از حرف و حدیث‌های زیاد بالاخره لیونل مسی به پاریس سن ژرمن میره. باشگاه پاریس سن ژرمن با ستاره آرژانتینی به توافق رسیده و مسی رسما به عنوان بازیکن این تیم شناخته میشه. خود مسی هم امروز در میان استقبال گرم طرفدارانش به پاریس رسید. حالا مسی بعد از 21 سال توپ زدن برای بارسا قراره که به مدت 2 سال برای پاریس سن ژرمن بازی کنه. همکارم رضا محدث از مقابل ورزشگاه پاریس سن ژرمن از شهر پاریس با ماست. رضا، معمولا پاریس سن ژرمن تیم دوم من بود توی فیفا. اول یوونتوس بود، بعد پاریس سن ژرمن، ولی الان دیگه با اومدن لیونل مسی میدونم که تیم اولم رو باید تغییر بدم به پاریس سن ژرمن. دیگه چاره‌ای نداری فرداد. تقریبا سرخیو راموس، دوناروما، لیونل مسی، دیگه بگم کی، اشرف حکیمی، همه اینجا هستن دیگه چاره‌ای نداری، چون هر تیم دیگه دوستان بردارن شما بازنده خواهی بود. بنابراین تردیدی نکن. قبلا یوونتوس رو برمی‌داشتی، شک داشتی که حالا پاریس سن ژرمن باشه، ولی الان با قطعیت میتونی پاریس سن ژرمن رو برداری، چون لیونل مسی 2 ساعت پیش، هولوش 2 ساعت پیش رسید به پاریس. در فرودگاه همونطور
همونطور که گفتی مورد استقبال هوادارانش قرار گرفت و این هواداران که اینجا اومدن مقابل ورزشگاه پارک د پرنس منتظرن تا تست‌های پزشکی لیونل مسی در بیمارستانی در حومه غربی پاریس، بیمارستان آمریکایی، به پایان برسه. بیاد اینجا. دقایقی پیش خوندم یکی از خبرنگاران معروف فرانسوی گفته بود این هواداران امشب ناامید خواهند شد چون برنامه تغییر کرده، قرار شده که مسی اینجا نیاد و بعد از کنفرانس خبری که فردا ساعت 11 به وقت محلی اینجا در ورزشگاه پارک دو پرنس برگزار میشه به صورت عمومی ازش رونمایی بشه و در جمع علاقه‌مندانش حاضر بشه. اما پلیس خیابان‌های اطراف و منتهی به این ورزشگاه کاملا بسته. حالا ما هم اینجا منتظریم ببینیم صحبت‌های خبرنگار درست در میاد یا اینکه این دوستانی که اینجا هستن اینجا ناامید نخواهند شد و یه تصویر کوچیکی از لیونل مسی افسانه‌ای رو خواهند دید که بعد از 21 سال در هیچ باشگاهی فرداد بازی نکرد لیونل مسی، حالا اومده در پاریس سن ژرمن. مطمئن نیستم در مورد برنامه سفر امروز و اتفاقا همزمان با تو من دارم تصاویر زنده رم از رویترز میبینم روبروی هتل پاریس در مرکز لندن. یه عده دیگه هم اونجا جمع شدن به امید اینکه شاید او رو بتونن ببینن. کلا خروج او از بارسا و پیوستنش حالا به پاریس سن ژرمن تلخ و شیرین بود دیگه، خیلی احساساتی بود براش. دقیقاً همینطوره. کنفرانس خبری رو که برگزار کرد و اشکش بند نمیومد واقعاً همه رو منقلب کرد. فرداد فراموش نکنیم پارسال 11 ماه پیش این موقع بر سر اختلافی که لیونل مسی با مدیر سابق باشگاه بارتومئو داشت از باشگاه جدا میشد و همین پاریس سن ژرمن و منچستر سیتی در انگلستان حاضر بودن 500 میلیون یورو برای اون هزینه بکنن تا این فصل گذشته در پاریس سن ژرمن در پاریس سن ژرمن یا سیتی بازی بکنه. این اتفاق نیفتاد. حالا همونطوری که گفتی با قراردادی 2 ساله که البته میتونه در صورت توافق دو طرفه به 3 سال هم تبدیل بشه و ارزش 25 میلیون یورو بعد از کسر مالیات به پاریس سن ژرمن پیوسته. این اتفاق بزرگیه برای پاریس. خودش به قول مارک آرمسترانگ مدیر بازاریابی باشگاه پاریس سن ژرمن که قبلا NBA بوده و NFL گفته خودش خرج خودش در میاره. همین فروشگاه بغل من قطعا لباسای لیونل مسی رو خواهد فروخت، بلیط‌های بیشتری فروخته خواهد شد. حق پخش تلویزیونی همین الان صحبت از هرچند که تا سال 2024 ادامه داره فروخته شده حق پخش، اما دارن صحبت میکنن شاید بتونن قرارداد رو تازه بکنن. صدای هواداران رو میشن میبینی که نیروهای پلیس هم افزایش پیدا میکنه. اینا همه مزایایی هستش که لیونل مسی با خودش به اینجا میاره و فراموش نکنیم که آرزوی ناصر الخلیفی که سال 2 ناصر خلیفه مدیر باشگاه مالک باشگاه که 70% باشگاه پاریس سن ژرمن رو داره که سال 2011 این باشگاه رو به دست خودش گرفته، اینه که بتونه مسی رو بیاره و حالا به رویای خودش میرسه. ستارگان دنیای فوتبال رو اینجا دور خودش جمع کرده و تو هم حتما باید تیم پلی استیشن تو پاریس سن ژرمن انتخاب کنی تا منو نبردن من برم. ممنونم. واسه همینو می‌خواستم بگم دیگه نزدیک بود تو هم سوار ماشین کنم. ممنونم. رضا محدث خبرنگار ما از روبروی استادیوم پاریس سن ژرمن، جایی که لیونل مسی برای قراردادی 2 ساله به اون پیوسته. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. برنامه بعدی ما فردا خواهد بود ساعت 8 شب به وقت تهران.